بدیهی ترین چیزها بعد از چند سال واسط آرزو میشه. برای ارتباط گرفتن خیلی کارها میکنن که شاید اگر یک کسی مثل خودم میومد اینا رو به من میگفت، من هیچ وقت مهاجرت نمیکردم. یکی دیگه از دوستان هستن که ایشون هم دوستان صحبت کنن، خانم هنگامه از ایتالیا. امروز که گفتید که واسه رویا فروشی میخواید لایو بذارید، خیلی همزاد پنداری کردم، به خاطر اینکه احساس کردم که خب من هم قربانی رویا فروشی بودم توی پروسه مهاجرتم و فکر میکنم که با رویا فروشی یک سری آدم ها الان اینجا هستم. همیشه این آدم ها رو محکوم میکردم که چرا این کارو کردن، چرا خیلی بزرگ نمایی کردن، تا اینکه یک روز فهمیدم که من هم بعد از مهاجرت رویا فروش شدم. اینو کی فهمیدم؟ وقتی که خب بعد از 1 سال بعد از مهاجرتم خواهرم اومد پیشم و همون روزهای اول که ما با سختی سوار اتوبوس میشدیم و خیابونای هرج و مرج ایتالیا رو میدیدیم و اینا، خیلی عصبانی و من گفتش که تقصیر تو بود من مهاجرت کردم، به خاطر اینکه توی این 1 سال همچین چیزایی رو به من نگفته بودی. تو به من نگفته بودی که دنبال اتوبوس میدوی، تو به من نگفته بودی که ایتالیا اینجوریه، تو به من نگفته بودی که مثلا آشغال تو خیابون میبینم. و من فهمیدم که خب من خودم قربانی رویا فروشی بودم و یک کس دیگری رو قربانی رویا فروشی کردم. به خاطر همین از این عکس‌هایی که خودم گرفتم استفاده کردم، اینهایی که توی اینستاگرام هم شیر می‌کردم و خب عده زیادی رو گول زدم شاید. با اینکه حالا بعد از اینکه فهمیدم خیلی تلاش می‌کردم که اینجوری نباشه، از بدیهای مهاجرت بگم، ولی خب انگار که نشد. انگار که اونها هم دوست دارن که فقط خوبی‌هایی که من شیر کنم رو ببینن. انگار که سلکتیو دارن عمل میکنن. همه کسایی که حالا فالوور من هستن اون خوبی ها رو میبینن و اون بدی ها رو اسکیپ میکنن و نمیبینن. بعد حالا الان این اسلایت ها همه تجربه شخصی خودم رو در بر میگیره، ولی خب یه سری سرچ هایی هم که کردم رو گذاشتم که لابلاش تجربه خودم بگم. قبلش بگم که نه روانشناسم نه چیزی بلدم، فقط تجربه شخصی خودمه. شاید مثلا هر کس دیگه این متفاوت باشه، شاید درست نباشه، لزوما چیز درستی نیست. بعد از اینکه سرچ کردم فهمیدم که یه سندرومی هست به اسم grass is greener syndrome. یه چیزی مثل مرغ همسایه قاضه. اینجوریه که میگه هر جا نیستی بهتر از جاییه که هستی. من خودم به شخصه این سندروم رو خیلی دارم، حتی با اینکه الان تقریباً 3 سال و نیمه که مهاجرت کردم، با این حال توی 2 کشور متفاوت زندگی کردم. یکی شمال اروپا، کاملا شمال اروپا، یکی جنوب اروپا که خب خیلی از نظر زندگی متفاوته. با این حال هنوز فکر میکنم که یک کشور دیگه بهتر از این جاییه که من هستم. قبل از اینکه برم شمال اروپا زندگی کنم فکر میکردم که اسکاندیناوی خیلی بهتره و اون رفاهی که دنبالش هستم رو، اون رفاهی که توی سوشال مدیا میبینم رو اسکاندیناوی داره و بدیهاش رو اصلا نمیدیدم. بعد که رفتم اونجا تازه فهمیدم که اینجا هم اون جایی نبود که من میخواستم. اینجا هم اون خوبی ها رو، فقط اون خوبی ها رو من میدیدم، اون بدی ها رو من هیچ وقت نمیدیدم. حالا دوباره که برگشتم متاسفانه این سندروم من خیلی بزرگتر از چیزی که فکر میکنم. الان هم حس میکنم که شاید کشور سوم کشور بهتریه. سعی میکنم که الان بهش غلبه کنم و حالا بیشتر مطالعه کنم و اینا، ولی خب دلایلش یه سری چیزا هست که من میگم و این دلایل هم میگم اینجا، امیدوارم که کمک کننده باشه. یه چیزی که هست کمبود دیدنه. ما عادت داریم که کمبود میبینیم، یه چیزی که مغز ما یه طوری تکامل پیدا کرده که بیشتر دنبال خطر و کمبود بگرده برای بقا و این نتیجهش میشه داشته هامون سریعا عادی میشن و نداشته هامون بزرگ و بزرگتر به نظر میان.
این مثلا واسه من این بود که من هیچ وقت چیزایی که تو ایران داشتم رو نمیدیدم. برعکس تمام چیزایی که نداشتم رو میدیدم. تمام اون کمبودهایی که شاید خیلی هم کوچیک بودا، شاید اگر که مثلا داشتم مثلا دیده نمیشد، ولی چون نداشتم تمام مغزم، تمام تمرکزم جلب اون شده بود که وای من این رو ندارم، چرا ندارم؟ همه دنیا دارن، چرا من ندارم؟ و این باعث شده بود که یکی از دلایل مهاجرت من این بود که خب این کمبودها واسم خیلی بزرگ بود. بعد که مهاجرت کردم اومدم دیدم چقدر جزئی و پیش پا افتاده بود، چقدر دلیل حال خوب من نبود. من قبل از اینکه مهاجرت کنم فکر می‌کردم که اگر حالم خوب نیست دلیلش اینه که خب من امکان خرید از فلان برند رو ندارم. اگر برم اروپا خیلی راحت میشه، وای من میتونم این کفش و این لباس رو خیلی راحت‌تر به دست بیارم. ولی این همون سندروم من بود، یه چیز واقعی نبود. دلیل دومش میتونه عادت پذیری باشه. یکی این که هر چیز خوبی که داری بعد یه مدت عادت میشه، نرمال میشه، تو دیگه نمیتونی ببینی اونو. و این واقعا توی ایران هست، بین من و هم نسلای من که با دوستام صحبت میکنم هست، اینه که چیزهای خوبی که تو ایران هست دیده نمیشه، خیلی نرماله واسمون. مقایسه اجتماعی، شبکه‌های اجتماعی، عزت نفس پایینه یا همون ایدئال سازیه. حالا تو اسلایدهای بعد دونه دونه همه رو آوردم و تجربه شخصی خودم و چیزی که دیدم رو میارم، امیدوارم که کمک کنه. و شما هم اگر که نظری دارید لطفاً بگید که دوتایی با هم ببریمش جلو. زنده باشین. من چیزی که تو صحبتتون خیلی خوشم اومد و دوست دارم بعداً حالا یه کوچولو بیشتر بازش بکنین اگر دوست داشتین، و از همه افرادی که تو چت هستن خواهش میکنم که اونها هم نظرشون رو بنویسن. اینه که شما گفتین بدون اینکه خودتون بدونید وقتی که اومدین انگار از اول شروع کردین به رویا فروشی بدون اینکه قصدی داشته باشین. بدون اینکه اصلا نیتی بدی داشته باشین. دقیقاً. یه چیزی که بود این بود که خب من هم توی ایران زندگی می‌کردم، 24 ساله بودم که مهاجرت کردم. توی این 24 سال انگار که تازه مثلا من دختری بودم که خب توی ایران کار میکردم، سطح رفاه اجتماعی بالایی داشتم، ولی با این حال انگار ناخودآگاه یک سری عقده‌ها تو وجود من بود که من نمیدونستم این عقده‌ها هست. بعد از اینکه وارد یک محیط جدید شدم، یک محیط متفاوت‌تر، خب دلم میخواست که اینا رو به نمایش بذارم. اینکه دارم میرم فلان کافه، اون کافه معروفه رو به نمایش بذارم، اون نمیدونم موزه معروفه رو به نمایش بذارم، در صورتی که خب اینو نشون نمیدادم که با چه بدبختی دنبال اتوبوس دویدم رفتم اون موزه. این رو کسی نمیدید توی اینستاگرام من. دوستای من یا حالا مثلا 4000 نفری که داشتن فقط میدیدن که هنگام امروز رفته این موزه، فردا یه جای دیگه است، در صورتی که خیلی وقتا همزمانی نداشت. من از قصد اینا رو پشت هم میذاشتم. میدونید چی میگم؟ خیلی ناخواسته بود ولی شده بود. میخوام بگم که کسی هم خیلی هستن تو اینستاگرام شاید ناخواسته بدون خودشناسی دارن این کار میکنن، در صورتی که توی ایران هستن که چون ندارن حسرت میخورن، این براشون رویا میشه و خب خودشون رو به در و دیوار میزنن که به اون موقعیت برسن. این واقعا هست، تو خودم دیدم توی بچه‌های ایران. حالا ریز ریز بازخورده بچه‌های ایران رو میگم بهتون که همچین زنده باشین. مرسی از این صداقتتون. خب این همون کمبود دیدنه هست که توی ایران خیلی ما داریم، من و هم نسلای من دارن، که خب توجیه نمی کنم، ولی خب دلیلش میتونه این اطمینانی اقتصادی باشه، اقتصاد بدی که ما توی این سالها داشتیم، تورم زیاد داشتیم، محدودیت شغلی داشتیم. یه چیزی که مهاجرت رو واسه من خیلی بزرگ کرده بود این بود که من فکر می‌کردم که خب بلا فاصله بعد از اینکه درسم تموم میشه سریع وارد بازار کار میشم، سریع
به یک موقعیت مالی خوبی میرسم. خب توی کشور دیگه تورم نیست، این شغل رو راحت میتونم انتخاب کنم. میدونی مثلا اون چیزایی که توی ایران داشتم، اون معضل‌ها و اون چالش‌هایی که توی ایران داشتم رو توی اروپا اصلا فکر نمی‌کردم که وجود داشته باشه، به خاطر اینکه خب ندیده بودم. متاسفانه من تا قبل از مهاجرتم تنها سفر خارج از کشورم ترکیه بود که اونم فقط به خاطر سفر میرفتم و میومدم. خب ندیده بودم همچین چیزی. و توی سوشال مدیا هم اروپا خیلی کشورهای قابل پیشرفتی داشت و فکر میکردم که هر کسی بره اروپا موفق میشه. و خب من فکر میکردم که خب من هم بعد درسم سریع وارد بازار کار میشم، اون سختی ها رو ندارم. و خب ایناست که مهاجرت رو واسه من و هم نسلای من خیلی بولد و بزرگ میکنه، رویا میکنه اینا. این همون عادت پذیریه است که خب گفتم ما توی ایران متاسفانه چیزهایی که داریم عادت شده برامون و این کیفیت زندگیمون چون هی داره میاد پایین و پایین تر باعث میشه که اون چیزهایی که داریم رو نبینیم. که خب رشد اقتصادی خیلی پایین بود و این باعث میشد که کسی مثل من که تازه مهاجرت کنه، من مثلا خواهرم و دختر خاله هامو میدیدم که وارد دانشگاه‌های خوب شدن، بعد وارد بازار کار شدن، ولی این پیشرفت توی شغلشون خیلی پیشرفت نمی‌کردن یا یه حقوق خیلی پایینی داشتن. و من فکر می‌کردم که از اروپا یه مدینه فاضله، یه ایفوریا ساخته بودم که اگر من برم توی اروپا، اگر توی شرکتی برم، سریعاً ترفیع میگیرم، سریعاً حقوقم میره بالا، اصلا پله‌های ترقی رو همینجوری با آسانسور میرم و اینا. و اینم خب اشتباه من بود، یعنی دید من بود که خیلی بسته بود نسبت به اروپا و خارج از کشور. ولی خب توی ایران هم خیلی طبیعیه و من حق میدم به خودم، به خود گذشتم و اون بچهای هم نسل من که توی ایرانن، به خاطر اینکه شرایط اقتصادی، شرایط محیط یه جوری هستش که تو هیچ پیشرفتی نمی‌کنی، هیچ پاداشی نمیگیری. به خاطر همین تو به یه جای دیگه ای فکر می‌کنی که یک جای دیگه جای بهتری. بریم دلیل بعدی. این فکر کنم اینجا داستان همون مرغ همسایه قازه اینجا هم سر میکنه. یعنی من توی ایران رشد رو نمیبینم ولی حتما جای دیگه این رو خواهم دید. حالا جای دیگه برای مثال اروپا. این دقیقاً همون سندروم مرغ همسایه قازه است. حالا دلایلشه. آره. همون میرسه. یک چیز دیگه ای هست اینه که ما مقایسه اجتماعی داشتیم، به خاطر اینکه خب ایران به واسطه هر چیزی، اصلا کاری به ایدئولوژی سیاسی و این چیزا ندارم، به واسطه هر چیزی که توی ایران ما داشتیم خیلی متفاوت بود با کشورهای دیگه. ما مخصوصا هم نسلای من این تفاوت رو توی سوشال مدیا میدیدیم، این سبک زندگی غرب رو میدیدیم و ما نمیتونستیم این رو داشته باشیم و یا اگر حتی کوچکترین چیز رو میخواستیم توی ایران داشته باشیم خیلی سخت‌تر بود، خیلی با محدودیت بیشتری میتونستیم اینو داشته باشیم. و خب شما وقتی یک آدمی رو از یه چیزی محدود کنید، محروم کنید، یک بچه رو بگیر تا حالا یک آدم بالغ، اون آدم تمام تمرکزش، تمام ذهنش میره روی اون محدودیته که چرا اینو از من گرفته، چرا من نمیتونم این رو داشته باشم. حالا شما بیا و ثابت کن که این چیز بده، بیا و ثابت کن که الکل بده، نمیدونم یه سری چیزا واسه خودت خوب نیست، ولی نمیفهمه آدم تا خودش تجربه نکنه، تا خودش نره سمتش و بفهمه بده خوب نیست، متوجه نمیشه. من خودم به شخصه اینجوری بودم. من توی ایران حالا یه تایمی رو که تنها زندگی می‌کردم خیلی فکر می‌کردم وای الکل چقدر خوبه، وای خوش به حال کسایی که توی اروپا هستن که خب خیلی راحت میتونن برن سوپرمارکت سر کوچه خیلی آبجوی خیلی سالمی بگیرن، بدون دردسر بگیرن، ارزونتر بگیرن. و این توی نسل من خیلی چیز بولدی بود. یعنی شاید تنها حسرت بچه‌های توی ایران این بود که خوشبال اونا مثلا میرن. من یادم سال اول که بعد از مهاجرتم برگشتم، همه دوستان میگفتن که فلان مثلا الکل خوردیم، فلان
آبجو رو تست کردی، این کار کردی، اون کار کردی. این انگار یه عقده خیلی بزرگه واسه یه کسی که توی ایرانه. بعد حالا من که الان بعد از 3 سال و نیم وقتی میبینم که اصلا دوست ندارم بخورم، تازه متوجه میشم که خب واسه من بد بوده. ولی شما نمیتونی به جوان ایرانی این رو بگی. و خب این چیزاست که این محدودیت ها بوده که بولد شده تو ذهن یک جوان ایرانی و باعث شده که غرب خیلی بهتر باشه، خیلی رنگی تر باشه، خیلی همه چی قشنگ تر باشه. و خب این چیزا واقعا چیز کمی نیست. یعنی چندین دلایل بزرگیه که من و همنسلای من رو به مهاجرت وامی داره، به اینکه رویا فروشی رو بگیریم، تن بدیم به این گرفتن رویا فروشی و به خاطر اون رویایی که از دور خیلی قشنگه، فقط نقاطیه، در صورتی که سرابه خیلی کارا بکنی. من اتفاقا چند وقت پیش با یکی از عزیزام صحبت میکردم که خب این توی ایران خیلی کار خوبی داره، خیلی درآمد خوبی داره، همسرش همینطور، و فقط به خاطر این زندگی از دور قشنگ غرب میخواد همه کار بکنه. چندین هزار پوند ضرر داده، ولی باز هم فقط میگه من هر کاری میکنم، هر چی دارم میفروشم، فقط پامو بذارم توی مثلا انگلیس. در صورتی که خب گول تمام این چیزهای قشنگ و رنگی انگلیس رو خورده. کسی هیچ وقت بهش نگفته که تو اگر بیایی توی انگلیس روزهای اول باید سختی بکشی. ماشین نداری. شما وقتی توی ایرانی، خیلی از ماها ماشین داشتن خیلی چیز عادی بود واسه یه جوون، میتونستیم ماشین داشته باشیم. ولی توی اینجا برای من مهاجر روزهای اول سخته. حالا بحث مالیش رو هم بذاریم کنار، این پروسه گواهینامه گرفتن هر کشور یه ادایی داره. و خب بهش گفتم که اوکی، تو حاضر هستی که بیای روزهای اول به دنبال ترام و اتوبوس و مترو بدوی، مکس میکرد و اینا، اوکی، تو حاضر هستی توی خونه شیر زندگی کنی، چون خب به واسطه این تفاوت ارزی که داریم خب خیلی سخته که تو روزهای اول مخصوصا بدون کار بتونی یه خونه خوب بگیری با یه اساسی که خودت دوست داری. این چیزها رو من فکر نمی کنم هیچ بلاگری توی اینستاگرام، توی تیک تاک یا هر جای دیگه نشون بده. و کسی هم که نشون میده، من خودم به شخص چندین بار گفتم، همه بهم گفتن خب برگرد، میخوای برگردی؟ چرا انقدر مثلا داری ناله میکنی؟ خیلی ها بهم گفتن که تو خوشی زده زیر دلت. واقعا خیلی ها بهم گفتن که خوشی زده زیر دلت دیگه. آره، رفتی ایتالیا، رفتی نروژ، داری بهترین زندگی رو میکنی و آره از نمیدونم این چیزا مینالی، این چیزا آرزوی ماست. این که مثلا تو یه آبجو داشته باشی آرزوی ما، میدونین؟ انگار که بیسیک ترین چیزها وقتی از یک نفر محروم بشه دیگه به چیز دیگه ای فکر نمیکنه، خودشو به آب و آتیش میزنه که اون بیسیک ترین چیزها رو داشته باشه. ما توی ایران فکر میکنم همچین چیزی رو داریم بین جوونامون. حالا من این اکثر دوست دارم روش کامنتی بدم. خیلی هم ممکنه که این محتوا رو گوش کنن بعدن و نبینن، اما یه تضاد خیلی بزرگه. یه سمت چایی و باقلوا داریم، یه سمت فست فود. من خودم سعی کردم که توی این عکس‌ها تضاد رو حفظ کنم. خیلی تضاد خوبیه. یه سمت فست فود و حالا اصلا توصیه نمی کنیم به جوانها که دارن میرن، ولی خب مشروبات الکلی. من هم به شخصه میتونم بگم که زمانی که در ایران بودم، آره شاید دلم همون فست فود رو میخواست با اینجور مسائل، اما الان بیشتر دارم به سمت سنتی میرم. نمیدونم این یه چیز مال سن یا مال همین مهاجرت و آدم تجربه میکنه، از نزدیک میبینه که نه خیلی دلش نمیخواد. حالا شما توی چت بگین که کدومش صد میکنه براتون، یا بعدها اگر دارین میبینید که کامنت بذارید، چون مسئله خیلی بزرگیه و من فکر میکنم توی پرانتز خیلی بزرگ میشه، هر کسی براش این اتفاق نمیافته. هر کسی با تجربه کردن الکل یا امثالش این نیست که بگه اخ دیگه دلم نمیخواد مثل قبل. نه، بعضی ها اون مسیر رو همین جوری هی میرن جلو و حسابی غرق میشن توش. متاسفانه دیگه به نظر من برای هر کسی این اتفاق نمیافته.
یه چیزی که خواستم اینجا هم بگم، اتفاقا بین این دوتا عکس داشتم فکر میکردم. من بعد از اینکه رفتم ایران یه پسر دایی خیلی نوجوانی دارم که اولین چیزی که از من پرسید این بود که هنگام مکدونالد رفتین؟ و این خیلی چیز بزرگ و گنده‌ای بود براش و من اینجوری بودم که خب آره رفتم، ولی خب خیلی چیز شاخی نبود و دیدم که خب آره برای اون پسر بچه 11 ساله 12 ساله این خیلی چیز بزرگیه و شما فکر کن طی مثلا دوران نوجوانیش این چیزهای محرومیت ها هی بیشتر و بیشتر و بیشتر میشه تا بزرگ میشه. من خودم گذاشتم جای اون، دیدم که خب منم از 10-11 سالگی دقیقاً این چیزهای کوچیک تو ذهنم ریشه کرده که یهو باعث شده که من برم. در صورتی که من مثلا 28-29 ساله فهمیدم که خب من همین چای باقلوا رو توی یه دونه مغازه خیلی کوچیک و تیپیکال تجریش ترجیح میدم به حالا اون فروشگاه یا مثلا رستوران های خیلی بزرگ. و خب میگم این ریشه های محدودیت هاست که باعث میشه که ماها به مهاجرت بکنیم به این رویه ها. اینجا یه چالشی مطرح میشه. ببین خانم هنگامه، یه چالش اینجا مطرح میشه. یه زمانی هست خب یه چیزی مثل الکل تو همین قاب تصویری که شما به نمایش گذاشتین محدودیت براش هست و قابل درکه که چون محدوده یه نفر بگه من این رو میخوام. یعنی شما ازش گرفتین، اجازه بهش ندادین که داشته باشه، دلش بیشتر میخواد. ولی یه چیزی مثل مکدونالد خب ما خیلی بهترش رو تو ایران داریم. این دیگه نمیتونه به خاطر محدودیت باشه. یه چیزی که هست اینه که ما خیلی بهترش رو داریم، ولی ذهن یک جوون 10-11 ساله این رو متوجه نمیشه. این داره توی فیلم ها میبینه، توی مدیا داره میبینه که خب خیلی چیز بزرگه. دقیقا همینه، تاثیر مدیاست و خب خیلی واسش یه چیز بزرگی میشه که ببین فلان فیلم همچین چیزی بوده، طرف با دوستاش رفته یه همچین جایی، من چرا ندارم؟ حالا شما بیا و ثابت کن که اوکی تو اینو نداری، ولی خب خیلی چیزای بهتر داری، خیلی چیزای خوشمزه تر داری، ولی نمیفهمه. میدونی چی میگم؟ جواد کثیف سر کوچه ما از مکدونالد اینجا خیلی خوشمزه تر میزد، هنوزم به نظرم میزنه. ولی همونطور که گفتی تأثیر میدیاست. یعنی میدیا، تلویزیون، سریال، فیلم، هر سری چشمشو باز کرده این نوجوان دیده. یه سریال دیده، یه فیلم دیده، یه شخصیت باحال توی این برنامه تو تلویزیون، یه بازیگر خوشتیپ، یه شخصیت باحال نشسته داره یه همبرگر میخوره. پس انگار این همبرگر براش یه چیز گنده داره میشه. چرا اگه منم بشینم مثل اون این همبرگر رو بخورم چه حسی بهم دست میده؟ انگار که میخواد بره توی اون رویا یا اون توی اون تلویزیون زندگی بکنه. دقیقاً همینه. و خب من نمیتونم به یک جوان 11 ساله 10 ساله بگم که آقا همچین چیزی نیست، بگم که آقا اگر که من مثلا میتونم برم از یه فست فشن خرید کنم که خب کیفیت آشغال داره، تو میتونی از یه برند ایرانی که خیلی کیفیتش خوبه خرید کنی. این رو نمیتونم بهش بگم تا خودش تجربه نکنه. شاید اگر در مقایسه بود، شاید اگر یه مکدونالد و یک رستوران لوکال ایرانی کنار هم بود، اون بچه میتونست بعد از 1-2 بار آزمون و خطا قطعا اون رستوران رو انتخاب میکرد. ولی خب وقتی که نداره، اون محدودیت تو ذهنش خیلی بزرگ و بزرگتره که من ندارم. شاید 1000 تا عروسک داشته باشی، ولی اون یه عروسکی که پدر مادرت ممنوع کردن واسه خیلی قشنگتر و بزرگتره. اون یه کاری که واسه ممنوع کردن واسه خیلی قشنگتره. و خب ما اینو توی ایران خیلی داشتیم، خیلی محدودیت ها داشتیم که تو ذهنمون هست. شاید خیلی ریز بوده ولی خب بزرگ و بزرگتر شده و این باعث شده که غرب برای ما رنگی تر بشه. اشاره میکنن که از غذا رد شیم. آره بریم سراغ بعدی. اسلاید بعدی همون
شبکه‌های اجتماعی. یه چیزی که هست اینه که تو شبکه‌های اجتماعی مهاجرت رو به یک موفقیت سریع دیدن. ما کسی که مهاجرت کرده فکر می‌کنم توی شبکه‌های اجتماعی هم بگردید دو دسته میشیم کسایی که مهاجرت کردن توی اینستاگرام. یه دسته هستن که خب خیلی وقت مهاجرت کردن، تلاش کردن و الان به یه چیزی رسیدن و فقط اون چیزهایی که الان رسیدن رو نشون میدن، فقط این موفقیت رو میبینن و این باعث میشه ذهن من و شما بگه که ببین اگر مهاجرت کنی موفق میشی. مهاجرت رو با یک موفقیت سریع گره زدن به هم دیگه انگار توی اینستاگرام. دسته دوم که منم که حالا مثلا سالهای اوله که مهاجرت کردم و یه خودم رو میبینم توی روزهای اول مهاجرت، من هم خودم یه خود فیلتری خیلی زیادی داشتم، اینکه همش از خوبی‌ها میگفتم به دوستان، به خانواده‌ام که زنگ می‌زدن، فلان جا عکسای قشنگ می‌فرستادم. جالب اینجاست که من الان اومدم این اسلایدها رو درست کنم، ذهنم داشت میرفت روی اون قسمت‌های سختی که داشتم، می‌خواستم بیارم از عکس‌ها، ولی جالبه که من حتی خودم توی وجود خودم هم از اون لحظه‌های سخت عکس نداشتم. من داشتم فکر می‌کردم که اون لحظه‌ای که خب با اتوبوس اساس کشی کردم چرا عکس ندارم، اون لحظه‌ای که از یک کشور به یک کشور دیگه مهاجرت کردم چرا تو این پروسه سختی من عکس ندارم، چرا نمیدونم اون روزایی که مثلا توی اتوبوس گریه می‌کردم یا بعد از سر کار با خستگی مثلا یه مسیری رو پیاده می‌اومدم تو سرما، من چرا عکس ندارم. و متوجه شدم که اصلا ناخودآگاه همه من یا شما که مهاجرت کردیم ناخودآگاه چیزای خوب مهاجرت رو سعی می‌کنیم ببینیم. حالا تو اسلاید بعد این دلیل روانشناسیش هم آوردم که شاید مربوط باشه، نمیدونم. جالبیه. حالا اینو من دوستم پرانتز باز کنم، انگار که در مورد فقط مهاجرت نیست، چون من خاطرم نیست جایی ناراحت بوده باشم، غمی داشته باشم یا هر چیز دیگه ای بعد بیام عکس بگیرم و ثبتش بکنم. معمولا آدم وقتی خوشحاله، خوش و خرمه میاد این رو ثبت میکنه. آره، ولی خب من خودم آدمی هستم که همه لحظه هامو سعی میکنم ثبت کنم و امروز خیلی واسم جالب بود که چرا هیچ وقت این کار نکردم. و یه چیز جالب تر که امروز بخوام بهتون بگم این بود که من قبل از اینکه میخواستم این اسلایدها رو درست کنم میخواستم با یه اسم ساختگی بیام اینجا، به خاطر اینکه نمیخواستم این چیزهایی رو که میگم، این اعترافاتی که میکنم رو دوستام و یا خانواده‌ام بدونن. بعد از اینکه این اسلاید رو درست کردم، حالا این چیزا رو که نوشتم، متوجه شدم که خب این اولین قدمی که من باید بردارم برای این جلوگیری از خود فیلتری و به خاطر همین گفتم که خب شاید بهتر باشه با هویت خودم بیام. حالا نمیدونم چقدر کارساز باشه ولی شاید اولین قدم باشه، به خاطر اینکه انقدر دیگه خود فیلتری نکنم و خودم صریحاً صحبتم رو بگم. اینجور شاید باعث میشه 2 نفر دیگه گول حرفای من رو نخورن. اصلا قطعا قدم خیلی خوب و بزرگ و قشنگیه و من تحسین میکنم و به نظرم نشانه شجاعته. من معمولا این فرصت رو به آدم ها میدم که خودشون حتی یه اسم دیگه انتخاب بکنن، اما اگر کسی این شجاعت رو داره بیاد، چرا که نه. خب بریم مثال بعدی. چیز دیگه هم هست اینه که الگوریتم اینستاگرام و تیک تاک باعث شده که دقیقاً ما لحظه های خوبمون رو شیر کنیم. یه چیزی که هست اینه که من هر چقدر عکسای قشنگتر بذارم خیلی بیشتر دیده میشم، فالوورم بیشتر منو دوست دارن و یه زندگی عادی واقعا وایرال نمیشه. واسه کسی که میخواد دیده بشه توی اینستاگرام خب قطعا مجبوره که سلکتیو انتخابی عمل کنه و خب چیز بذاره. اتفاقا این 2 تا عکسی که گذاشتم خیلی جالبه، یکیش طلوع خورشیده و یکیش غروب و من به فاصله این طلوع و غروب سخت‌ترین روز زندگیم رو داشتم، به خاطر همین ثبتش کردم و اینو استوری گذاشتم و یکی از کسایی که نمیشناختم اومد و گفتش که خوش به حالت، چقدر آسمون اونجا قشنگ‌تره.
و من داشتم فکر می‌کردم که خب ببین من اصلا در سخت‌ترین روزهایی هستم که شاید هیچ نوجوانی توی ایران نتونه اینو بپذیره که تو مثلا عزیزتو از دست میدی و نمیتونی اونجا باشی. ولی خب از دور همه انگار داشتم دوباره رویا فروشی میکردم، در صورتی که خودم در بدترین روزهای زندگی خودم بودم. شاید مثلا این شکلیه که من خیلی وقتا شده که متن غمگین میذارم، خیلی وقتا شده که خیلی کارا میکنم و خیلی جالب اینجاست که هر وقت هم که روی این عکسای قشنگ، حالا به ظاهر قشنگ عکس میذارن، یه سری از آدم ها میان بهم میگن که تو داری پوزناله میکنی. این خیلی چیز جالبیه، لغت جالبیه. پوزناله تا حالا نشیده بودم. این واسه کسی مثل منه که من میام واقعیت رو میگم و فکر میکنن که دارم ناله میکنم، ولی همچنان در ناله های من هم معتقدن که من دارم پوز میدم، در صورتی که نه، من دارم عکس از در و دیوار میذارم و ابراز دلتنگی میکنم. دارم مثلا از آسمون اینجا عکس میذارم، میگم من دلم برای آسمون ایران تنگه. ولی کسی که توی ایرانه به خاطر این محدودیت ها میگه که تو داری پوزناله میکنی. میخوام بگم که این غرب چقدر بزرگ و خوشگله توی ذهن جوانای ما که حتی وقتی بعدش هم میگن پوزناله. حتی این پوزو دارن که فکر میکنن در کنار ناله قشنگه. تلاش برای نشون دادن ناراحتی، مشکلات یا چیز خیلی طبیعیه دیگه. حتی تلاش کوچیکی برای نشون دادن اون هم توسط مخاطب، توسط اطرافیان یه جورایی سرکوب میشه، شما تنبیه میشی با لیبل هایی به این شکل. دقیقاً تنبیهش هم جنس جالبیه. حتی تو بدی رو بگی میگن تو پوز میدی، ولی همچنان میگن چرا پس ناله میکنی؟ یعنی تو نه حق داری ناله کنی، تو واقعا حق نداری نسبت به کشورهای غربی ناله کنی توی ذهن جوان ایرانی، چون فکر میکنن که کشورهای غربی خیلی بهشته، خیلی همه چی گل و بلبله. حالا توی چت یه چیزی نوشتم، من خودم نمیدونستم چون واقعا انقدر تو شبکه‌های اجتماعی نبودم در گذشته. توی ایکس قبلا مثل این که میگفتن یه چیزی ترند شده بوده که کاشکی گاوی در سوئیس میبودم تا انسانی در ایران. حالا ما با یه نفرم پیدا کنیم سوئیس بیاد صحبت بکنه در مورد سوئیس. بفهمید شما ادامه بدید. آره خیلی، یعنی بازخوردهای خیلی جالبیه. یعنی من خودم به واسطه اینکه حالا یه پیج بازی داشتم و خب تولید محتوا رو دوست داشتم، از آدم‌های توی ایران خیلی بازخوردهای جالبی میگرفتم. یه سری‌ها مثلا فکر می‌کردن که خب من دارم پوز میدم، که خب شاید ناخودآگاه این کار می‌کردم، واقعا معذرت میخوام. یک سریا فکر میکردن که خب دارم ناله میکنم اگر که بدی رو میگم، و اصلا یه تایمی بود که من نمیدونستم باید چی کار کنم، واقعا نمیدونستم، چون هر کاری که میکردم بچه هم فکر میکردن که اشتباه برداشت میکردن. اگر من میگفتم من دلتنگ ایرانم، میگفتن خب تو که از غرب بدت میاد، از نروژ بدت میاد، چرا رفتی؟ برگرد ایران. من میگفتم که خب اینجا چقدر خوبه، میگفتم خب تو داری پوز میدی، چرا به بچه‌ها پوز میدی؟ اصلا این داستان قشنگ بودن غرب تو ذهن بچه‌های ما خیلی پیچیده است. شاید خودشون هم نمیدونن واقعا تکلیفشون با این غرب چیه، فقط دوست دارن که تجربه کنن. و ممکنه که خیلی ها هستن مثل من، مثل خیلی از دوستان تجربه میکنن و میبینن که نه، واقعا اونجوری که فکر میکردیم نبود. هر موقع گفتین بریم اسلاید بعدی. یه چیزی که هست اینه که عزت نفس جمعی و احساس بی‌اثری. ما توی ایران چیزی که حالا خیلی دیدم اینه که ما عزت نفسمون خیلی پایینه. یک جوان ایرانی دقیقاً میگه کاش گاو بودم
توی سوئیس ولی توی ایران نبودم. این عزت نفس پایین من نمیدونم شاید از دوران دبستان ما میاد توی نسل دهه 70، ولی کلا این شکلی ما هر چیزی که داریم رو خودمون نمیبینیم. ما خیلی وقتا هست که توی ایران خیلی چیزها داشتیم ولی اصلا ندیدیم. من بعد از اینکه حالا توی اینجا با دوستای ملیت‌های دیگرم که صحبت می‌کردم عکسای ایران رو نشون میدادم، اونا تازه میفهمیدن که مثلا اونا به هم میگفتن وای چقدر قشنگه، وای مثلا ایران اینجوریه. من تازه میفهمیدم که ما تو ایران چه چیزهایی داریم. یه سری چیزا بود که حالا مثلا توی ایران یه سری چیزا داری و تجربه میکنی و نمیبینیشون. اینکه تو توی ایران یک خانواده خیلی گرم داری، آخر هفته میتونی خیلی راحت پیش خانوادت خود واقعیت باشی، حتی با زبان مادری خودت حرف بزنی. این خیلی چیزی بود که واسه من بولد شد داستان، اینکه ما نمیدیدیم که ما یه فرصتی رو داریم که کنار عزیزانمون باشیم و با زبان مادری خودمون خود واقعیمون باشیم. چند ساعت در هفته این واقعا غنیمته واسه یک مهاجری که مثل من که 2 سال ایران نرفتم. این برای من آرزوه که من دوست دارم که یک مدت کوتاهی رو پیش عزیزانم باشم، اونا رو در آغوش بگیرم، ولی این رو ما تو ایران نمیدیدیم. در صورتی که مثلا همشن توی ایران فلانی من باورتون نمیشه من دلم واسه دورترین فامیلمون که یک زمانی توی ایران این آدم رو مخم بود تنگ میشه و اینجوری هم که واقعا شاید از عزت نفس پایینمون میاد، شاید از اینکه هی دویدیم هی خواستیم درست کنیم توی ایران و نشده میاد. اینجوریه که یه حس میکنی که توی ایران نمیتونی رشد کنی و این باعث میشه که فرق واسه جذابتر باشه. در صورتی که میگم بدیهی ترین چیزها بعد از چند سال توی غرب واسط آرزو میشه و من الان به این نقطه رسیدم، اینکه کوچکترین شاید یک چای ساده توی خونه مادر بزرگم برای من آرزو شده. این رو به یه کسی توی ایران بگن واقعا به من میگه تو خوشی زده زیر دلت، به من میگه تو داری پستنامه میکنی، تو داری فلان میکنی، ولی این چیزا هست و میخوام که بدونن کسی که داره در به در خودشو میزنه به هر کاری که مهاجرت کنه این دلتنگی ها رو در نظر بگیره، ببینه آیا آدمش هست، آیا ارزش داره که این چیزهای بدیهی و ساده رو کنار بذاره و به یه سری چیزها برسه. من خودم به شخصه شاید اگر این چیزها رو میدونستم، شاید اگر یک کسی مثل خودم میومد اینا رو به من میگفت، من هیچ وقت مهاجرت نمی‌کردم. یه مقداریش منو یاد بحث سلامتی میندازه، اینکه میگن آدم قدر سلامتی رو نمیدونه تا وقتی که مریض بشه. انگار که ما هم قدر اون آغوش ها، قدر اون بغل ها، قدر اون دور همی ها، قدر همین فارسی حرف زدن با عزیزانمون یا خرفته دور هم دیگر رو نمیدونیم که چه بسا کلافه هم میشیم، ولی وقتی 2 سال به همون نرسه تازه میفهمیم که چه اتفاقی افتاده. یه چیز جالب که بود این بود که من توی ایران که بودم همیشه از شلوغی خیابونا کلافه بودم، اینکه چقدر خیابونا شلوغه، چقدر مثلا مترو اذیت میشم، چقدر بیارتی اذیت میشم و اینا، چقدر همه به من کار دارن، چقدر همه با هم حرف میزنن و اینا. تا اینکه یه تایمی 1 سال که نروژ زندگی کردم، نروژ سرد و خشک و خیلی هیچ کس نبود توی خیابون و من جالب اینجاست که یه بار زنگ زدم به مامانم، گفتم من فقط دوست دارم یک آدم توی این شهر ببینم، دنبالش راه بیفتم باهاش صحبت کنم، چون یک آدم هم میدیدی اون آدمه انگار تو رو نمیدید. یه خیلی تجربه جالبی بود که من واقعا نامرئی بودم اونجا و متوجه شدم که اوکی آدم با آدم فرق داره، ولی برای من اینجوری بود من
هویت من برای اینجا نیست. این هنگامه برای این کشور ساخته نشده. من حالم با اون آدم خوبه، با اون آدمایی که تو چشم نگاه کنن و فضولی کنن، سوال بپرسن، یا مثلا میدونی احساس میکردم که اونجوری جریان دارم، اونجوری زندگی میکنم، دیده میشن. در صورتی که توی غرب، حالا توی ایتالیا خب خیلی بهتر شرایط، ولی توی اسکاندیناوی من اینو نمیدیدم. من اینجوری بودم که اصلا دیده نمی‌شدم. یک آدم نامرئی بودم. به خاطر همین اصلا زندگی من هیچ تماشاگری نداشت و من خودم رو باخته بودم. هویتم رو باخته بودم توی اونجا. یه چیز دیگه، یه دلیل دیگه‌ای که هست این رویا فروشی رو خیلی موفق‌تر میکنه اینه که ایدئال سازی از غربه. اینکه شما توی ماهواره، توی اینستاگرام دقیقا همون حرفایی که زدیم، چیزای خوب رو میبینی، چیزای رنگی رو میبینی. کسی بهت نمیگه که آقا تو برای توی زمستونا باید توی خونه ها بلرزی به خاطر اینکه خب انرژی گرونه. کسی بهت نمیگه که خب سوخت گرونه، تو نمیتونی ماشین تو هر جایی ببری. خیلی چیزای دیگه هست. کسی به من مهاجر نگفت که تو برای گرفتن کارت پرمیت اون کشور خیلی سختی باید بکشی. کسی بهم نگفت که وقتی توی صف اداره مهاجرت وای میستی خورد و خفیف میشی. و اینا چیزاییه که هر شخصی به نظر من تجربه متفاوتی داره. من با هر کسی که صحبت میکنم، هر کدوم از ما مهاجرا یه تجربه زیسته متفاوتی داره که توی همین تجربه زیسته سراسر درده. شاید من از توی صف موندن توی اداره مهاجرت درد کشیدن، یک کس دیگه ای از زبان جدید خوندن درد کشیده، یک کس دیگه ای نمیدونم از کله سیاه گفتن درد کشیده. میدونی خیلی متفاوته، ولی احساس میکنم واسه همه ما مهاجران، چه کسایی که حالا تحصیلی اومدن، چه کسایی که با خانواده و کاری اومدن، چه کسایی که حالا کیس پناهندگی گرفتن و دیگه نمیتونن برن ایران، همه ما این تجربه زیسته پر از درد رو داریم و خب هیچ کس راجبش صحبت نمیکنه. من توی سوشال میدیا اصلا ندیدم همچین چیزی، واقعا ندیدم. و خب جالب اینجاست که وقتی هم که خودم دارم صحبت میکنم انگار از همین آدم‌های مهاجر مورد قضاوت قرار میگیرم. خیلی جالبه واقعا. من الان شاید یه سری از دوستام این صحبت‌های منو بشنون، همین‌ها که درد کشیدن، همین‌ها که تجربه زیسته سختی داشتن این سال‌ها، باز هم منو قضاوت میکنن که چرا داری میگی اینا رو. میدونی انگار ته وجود هممون اینجوریه که یه ترسی داره از اینکه راجع به غرب بیاد نظر بده، راجع به این چیزی که خیلی قشنگه بیاد نظر مخالف بده. فکر میکنی چرا؟ منظورم برمیگرده به حالا اطرافیان، دوستانتون، که اگر کسی مهاجرت کرده خودش همین تجربیات شما رو کم و بیش داشته، چرا باید ناراحت بشه از اینکه شما این شجاعت رو داشتین و این حرفا رو زدین؟ حالا توی کسی که تو ایرانه درک میکنیم، به حال گفتیم که یه رویایی تو سرشه و شما دارین اون رویا رو خراب میکنید، ناراحت میشه. اما کسی که خودش این رویا رو نداره دیگه، میدونید یک چیزی که هست، حالا توی اسلایدهای بعدی هم نوشتن، اینه که مهاجرت یه تصمیم خیلی بزرگیه و شما توی زندگیت هر تصمیمی که میخوای بگیری انگار که بعدش میترسی از اینکه اقرار کنی که این تصمیم درستی نبوده. به خاطر همین شاید خودت رو گول بزنی، به خودت هم دروغ میگی که نه من تصمیم درستی گرفتم، نه ببین چقدر خوش میگذره. من احساس میکنم که شاید یه سری از آدم ها هستن خودشون رو دارن گول میزنن، ترس دارن از اینکه بیان کنن، ترس از بیان اینکه آقا من اشتباه کردم، من فکر نمی کردم که اینجوری بشه. به خاطر این من خیلی ها رو دیدم که واقعا دارن زجر میکشن ولی میگن که نه خیلی کار خوبی کردم. حتی خودش رو داره گول میزنه. بعد حالا بیای توی لایه‌های عمیق روانش که حالا واکاوی کنی، میبینی که نه این آدم هم داره زجر میکشه، فقط شجاعت بیانش رو نداره.
این داستان توی خیلی از مهاجران این شکلیه و فکر میکنم یه ریشه‌ای که داره اینه که من خودم توی خانوادم داشتم، حالا امیدوارم پدر مادر من هیچ وقت این لایو رو نبینن، ولی توی این خانواده من یا خیلی از خانواده‌های دیگه که من میشناسم اینه که کسی که مهاجرت میکنه و برمیگرده یک آدم لوزره، یک آدم بازنده است. کسی که این مهاجرت، حالا الان توی این چند سال اخیر خیلی بهتر شده این مهاجرت معکوس، ولی از طرف اطرافیان کسی که برمیگرده همه توی ایران میگن دیدی بی ارزه بود نتونست، دیدی نتونست کار پیدا کنه، دیدی فلان بود. و ماها خیلی از این برچسب میترسیم. من خودم به شخصه میترسم از این برچسب که اینجوری به برچسب زده بشه. به خاطر همین خب خیلی وقتا هست که اقرار میکنم که نه همه چی خوبه، همه چی گل بلبله، من میتونم، من خوشحالم، در صورتی که واسه شاید خیلی های ما اینجوری نیست. فومو فومو که من خیلی زیادش رو دارم اینه که یه چیزی هست که یه ترسی هست که نه یه گزینه بهتری هم دارم. این داستان توی همه چیز ست میکنه، توی رفتن، توی رابطه، نمیدونم توی انتخاب لباس، حتی توی انتخاب هر چیزی ست میکنه که خب الان توی ایران همینه. این فومویی که به جون من و هم نسلای من افتاده اینجوریه که همه میگن که خب نکنه گزینه بهتر این باشه که از ایران خارج شم، برم این کشور، برم اون کشور. و حالا شما با آدم‌هایی که میخوان مهاجرت کنن توی ایران حرف بزنید، من با خیلی‌هاشون صحبت میکنم، اینه که اصلا نمیدونن چه کشوری رو میخوان. یه روز مثلا میگن سوئیس، بعد میگن نه آلمان گزینه بهتریه، بعد یه روز میگن نه کانادا گزینه بهتری. من هم این رو دارم و کاملا متوجهم، ولی خب باید فکر کنم که آگاه باشیم که خب این هم یه تله روانیه واسمون. و خب وقتی که من اتفاقا چند وقت پیش با دوستم صحبت میکردم، دوستم میگفت ببین تمام آدم‌های نزدیک من، تمام دوستای نزدیک من و حالا خانواده‌ام مهاجرت کردن و من فکر میکنم که من آدم بازنده‌ایم که تو ایران موندم. من توانایی نداشتم که زبان بخونم، من توانایی نداشتم که پذیرش دانشگاه بگیرم، در صورتی که خودش داشت دانشگاه شیراز دکترا میخوند. بعد این انگار که حس عقب موندگی به این دختر داده بود و من هی تلاش میکردم که بگم که فلانی نه، این واقعا کسی که مهاجرت کرده صرفاً موفق نیست، صرفاً آدم خوشحالی نیست. ولی خب دقیقاً تاثیر مدیا اینو بهشون داره تزریق میکنه به مغز ما که ببین کسی که مهاجرت کرده خوشحاله. چرا؟ چون که هر روز استوری میذاره از اینجا، از اونجا، از اون چیزهایی که تو نداری، از اون چیزهایی که تو آرزو داری داشته باشی. پس اون آدم خوشبختیه، پس اون آدم خوشحالیه. و خب این یه پدیده‌ایه که واقعا توی دهه 70 هم نسل‌های من شکل گرفته واقعا، که همه کسایی خیلی هستن که فقط به خاطر اینکه عقب نمونن از دوستاشون به مهاجرت فکر میکنن. اگر که بهشون بگی آقا دنبال چی میگردی، فلان دوستم رفته، نمیدونم فلانی میگه اونجا بهتره، هیچ وقت هیچ کس نگفته که خب خودم چی میخوام از اون زندگی اونجا. این موردی که آوردی من دوست دارم، کلی میشه در موردش صحبت کرد، چون همه جا صد میکنه، نه فقط توی مهاجرت، توی روابط صد میکنه، توی انتخاب مسیر شغلی صد میکنه، توی خرید صد میکنه. یعنی من یه عینک گرفتم، این ترس رو دارم که نکنه پول دادم به این مثلا به اون یکی ندادم اون یکی بهتر باشه. حالا شاید بد نبود که ما این رو درست که باز میکردیم. فومو مخفف fear of missing out، یعنی ترس از دست دادن یک فرصت به عبارتی. یعنی کسی که مثلا رفته آلمان این فومو رو داره که نکنه مثلا کانادا بهتر از آلمان بوده باشه، نه چرا من اومدم آلمان، چرا نرفتم کانادا، فلانی رفته کانادا. حالا مثلا رفته کانادا، اونی که رفته کانادا fear of missing out آلمان رو داره چرا نرفتم آلمان. یا بهترین دانشگاه، به قول شما یکی از دوستانتون گفتین بهترین دانشگاه مثلا تو ایران داره درس میخونه، این فومو یا اینو داره که من چرا نرفتم به اصطلاح مثلا یک کشور دیگه.
متاسفانه یک معضل خیلی بزرگیه و حالا باید در موردش خیلی واقعا عجیبه. من خودم متوجه هستم که دارم فومو، ولی اصلا تو ذهنم انقدر شاخ و برگ داره که بعضی وقتا نمیتونم بفهمم که این فوموی منه یا یه چیز واقعی منه. من اینجوریم که خب ایتالیا درس خوندم، بعد با فومو رفتم نروژ درس خوندم، بعد دوباره برگشتم، بعد الان همش دارم دنبال یه کشور دیگه میگردم که ببین شرایط اونجا بهتره. ببین توی اینستاگرام من خودم آگاهم و میدونم که توی اینستاگرام چیز درستی رو به من نمایش نمیدن، ولی انقدر تاثیراتش زیاده که گاهی گول میخورم واقعا. گاهی میگن که خب شاید اون اینفلوئنسره داره درست میگه که آلمان فرصت کاری خیلی بیشتره، کانادا خیلی بیشتره، من چرا رفتم نروژ، من چرا رفتم ایتالیا. این باعث میشه که حتی منی که دارم روش میخونم، روش آگاهم، هم گول بخورم دیگه. حالا شما ببین که کسی که آگاه نیست داستان چجوری میشه. باز یه پرانتز دیگه میشه در مورد این فومو. حالا گفتی شبکه‌های اجتماعی، مطلبی که هست ما زمانی فومو میگیرتمون که فکر میکنیم اون یکی موقعیت بهتر از موقعیت فعلی ماست، ولی مسئله اینه که ما موقعیت فعلیمون رو خیلی کامل میبینیم، هم خوبش رو میبینیم هم بدش رو میبینیم، اما از اون طرف موقعیت اون شبکه اجتماعی که داره ما نشون میده، موقعیت اون فرد یا هر کسی دیگه ای رو فقط خوبش رو داریم میبینیم. پس در این مقایسه همیشه اون فرد برنده است، اون اینفلوئنسر، اون موقعیت دیگه که بدش رو نمیدونیم، اون موقعیت برنده است و همیشه این ترس وجود داره که چرا من سراغ اون موقعیت نرفتم، ظاهرا اون بهتر بوده. اینه که فومو رو خیلی سخت میکنه در همه جوانب، حالا نه فقط مهاجرت. یه چیز دیگه ای هست، بازماندگان ما، سوگیری بازماندگان داریم. اینه که توی ایران فقط کسایی دیده میشن که موفق شدن توی اروپا. شما توی سوشال مدیا خیلی نمیبینی که کسی که برگشته متاسفانه بیاد از بدیها بگه، بیاد پست بذاره، بیاد داستانشو تعریف کنه که کجاها تلاش کرده و شکست خورده، کجاها رفته و به در بسته خورده. این چیزها رو واقعا ما توی هیچ کس نمیبینیم. من حتی توی خانوادم افراد زیادی بودن که مهاجرت کردن، ولی هیچ وقت هیچ کس نگفتش که این طرف، خود کسایی هم که برگشته بودن هیچ وقت نگفتن که آقا ما تلاش کردیم اینجا و به در بسته خوردیم، آقا ما مثلا چند ماه منتظر یه چیزی بودیم، آقا مثلا کارهای اداری اونجا این شکلیه به عنوان شهروند درجه دوم. میدونی این چیزا رو هیچ کس به ما نگفت. واقعا توی اینستاگرام نمیگن، توی هیچ جا نمیگن این رو. و خب این باعث میشه که ما فقط نمونه‌های موفق رو ببینیم، فقط اون دختری رو ببینیم که حالا 25-6 سالشه داره کار میکنه و به یه رفاهی رسیده. نمیبینی که اون دختر چقدر واسه یه کار اداریش سختی کشیده به خاطر اینکه خب مهاجر بوده. نمیبینی که نمیدونم اون دختر به چه سختی زبان خونده. میدونی این سختی ها و این فقط نمونه موفق دیدن ها خیلی تاثیر بزرگی گذاشته توی این رویا. این دقیقا همون تاثیر مدیاست که ما سعی کنیم که هم فقط دستاوردهای خودمون رو بذاریم. هر کس اینجوریه. من خودم به شخصه خیلی وقتا شده فقط دستاوردم رو نشون دادم به خانواده‌ام، به اطرافیانم. به خاطر چی؟ به خاطر اینکه خب تلاش زیادی کردم بابتش، هزینه‌های زیادی دادم و خب دوست دارم که این رو شیر کنم با اطرافیانم. ببین رفتم فلان دانشگاه، ببین رفتم مثلا فارغ التحصیل شدم. در صورتی که خب میگم من خودم به شخصه دارم این کارو میکنم که بدیهای مهاجرت رو هم میگم، سختی‌هاش رو هم میگم و خب امیدوارم که هم نسلای من که مهاجرت کردن هم بگن این رو، بگن به جوونی که داخل ایران داره این رویا رو میگیره، بگن که همش دستاورد نیست، همش خوشی نیست، خیلی وقتا کاره، خیلی وقتا سختیه، دلتنگیه، رو پای خودت وایسادن هست. این داستان خیلی زیاده. ولی خب مثلا اون حمایت مالی که تو توی
ایرانداری رو نداری دیگه. درسته یه سری چیزها داری، ولی حالا هر کسی توی خانواده‌اش همین که تو راحت میتونی پول جابجا کنی تو ایران، به نظر من خیلی چیز بزرگیه که ماها توی اینجا نداریم. ماها حتی اگر حمایت خانواده توی ایران رو هم داشته باشیم، این پروسه پول تبدیل کردن و آوردن مخصوصا توی این شرایط خیلی چیز بزرگیه و فقط کسی میفهمه که به بنبست بخوره، یهو بخواد یه پولی بگیره و نتونه، یهو خالی بشه. میدونی هیچ کس از بیپولی، از سختی، از کار جنرال، از این چیزا نگفته، در صورتی که همه ما، من و اطرافیانم این چیزها رو دیدیم. ما خیلی از دخترها بودن که خب کار جنرال کردن، خیلی از پسرها بودن که خب مجبور شدن یه تایمی توی دانشجویشون توی یه جاهایی که خب مربوط به رشته تخصصی خودشون نبود کار کنن. خیلی همون مجبور شدیم به خاطر اینکه خب زبان فلوئنت اون کشور رو نداریم حقوق پایینتری بگیریم. خیلی همون مجبور شدیم که نمیدونم ساعتهای بیشتری کار کنیم، ولی خب اینو نمیبینی، اینو کسی نمیبینه. همه استوری من رو میبینن که بعد از اون کار خسته بلند شدم، حالا از در و دیوار اونجا استوری گذاشتم، از سنگ فرش خیابون استوری گذاشتم. ولی امیدوارم که واقعا آگاهی بیشتر بشه. یه قسمتی هست که خیلی جالبه، یه سریا هستن که این رویا فروشی رو میکنن به خاطر انگیزه مالیشونه. واقعا توی اینستاگرام خیلی زیاد شده، اگر شما دقت کنید یه حجم عظیمی از آدم ها ریختن که دارن پیج باز دارن و دارن واقعا. اتفاقا چند روز پیش دیدم که یک خانومی اومده با دوست پسر خارجیش واقعا داره پوز میده که آقا دوست پسر خارجی من اینجوری میگه قربونت برم، و حجم زیادی از لایک و کامنت و این چیزا بود که خب اینها باعث میشه که انگیزه مالی به طرف بده و این انگیزه مالیه باعث میشه که طرف چیزهای خوب غرب رو نشون بده. فقط صرفا قطعا اون خانم نگفته که به خاطر دیت رفتن، به خاطر پیدا کردن یک پسر خارجی چه کارهایی که نکرده، به خاطر نمیدونم بالاخره میدونی یه سری چیزا هست که ناگفته است. حالا اینجا هم جاش نیست، ولی خب بالاخره برای ارتباط گرفتن خیلی کارها میکنن که خب ارزشی که اون جوان توی ایران هست رو میبره زیر سوال، ولی دیده نمیشه و من میخوام که این رو ببینن. و اتفاقا فروش دوره مهاجرت اینه که مشاوره اونا اینه که واقعا گول محتوای اینستاگرام رو نخورید، گول محتوای تیک تاک رو نخورید. من یکی از آدم‌های ایرانی بود که این یه پیج خیلی بزرگی داشت و مشاوره پیدا کردن شغل توی اروپا رو میداد، در صورتی خودش شغل نداشت و این رو من میدونستم، ولی خب اون نفر آدمی که توی ایران داشتن این رو دنبال میکردن نمیدونستن و فکر میکردن که واو اروپا چقدر فرصت شغلی ریخته که این آدم سریع بعد از فارغ التحصیلی وارد بازار کار شده. و میخوام بگم که خیلی از محتویاتی که ما ببینیم دروغ محضه، نه اینکه محتوا فیلتر شده باشه حقیقت رو نشون نده، دروغه، واقعا دروغه و خب خیلی سخته که پیدا کنیم، اما با چشم باز شاید نگاه کنیم بهتر باشه. توی کیک یه چیزی نوشتن، حالا شما این قسمت خیلی حرفه، اصلا متاسفانه یکی از تلخ‌ترین قسمت‌های به نظر من مهاجرت افرادی که انگیزه مالی دارن و هر رویایی میفروشن، هر دروغی میگن، براشون مهم نیست اصلا، چون میخواد پول در بیاره. گفتن که متاسفانه خیلی از افراد مهاجرت میکنن، بعد از کسایی که میخوان مهاجرت بکنن پول کسب میکنن و گاهی سرشون کلاه میذارن. این دقیقاً همونه که گفتیم قبلا راجبش. این خیلی سخته واسه من مهاجر که این همه سختی کشیدم، این چند سال دانشگاه رفتم، درس خوندم، کار کردم که بیام بگم که خب حالا اینجا خیلی هم عالی نیست. این دقیقاً پس ذهن منه، یه ریشه روانشناختی داره، ولی واقعاً هست که من خودم اتفاقاً چند وقت پیش با یکی از عزیزانم صحبت کردم
واقعا اینجوری بود که یعنی چی اونجا عالی نیست؟ این چه حرفیه تو داری میزنی؟ پس چرا رفتی؟ چرا 4 سال زندگیت رو گذاشتی؟ اینو از همون اول میگفتی. و من اینجوری بودم که خب من اون اول، من 4 سال پیش نمیدونستم، من 4 سال پیش این آگاهی رو نداشتم که بدونم. به خاطر همین ذهن ناخودآگاه من میاد دوباره دنبال اون خوبی‌های اروپا میگرده و این باعث میشه که من خیلی شجاعت بیانش رو نداشته باشم. من مهاجر خیلی نتونم بگم که یه ناهماهنگی شناختی واقعا. امیدوارم هر کسی که اینو میبینه، عمده بچه‌ها مهاجرن اینجا، برن و یه ذره فکر کنن ببینن که آیا ته وجود خودشون میتونن واقعا به این داستان ببینن که آیا اون چیزی بوده که میخوان یا نبوده، این شهامت رو دارن که تو خودشون هم این رو بپذیرن یا نه واقعا. عالیه. بریم سلاید بعدی. این هم دقیقا همونه، اینه که دقیقا شده به یه نماد موفقیت. من توی یک جمعی بودم توی ایران، دقیقا من شاید اون دخترهایی که کنار من بودن خیلی موفق‌تر از من بودن، ولی من احساس می‌کردم که توی اون جمع تمام توجه ها به منه، به خاطر اینکه خب من اومده بودم چیز و خب ناخودآگاه خیلی سوالهای بیشتری از من پرسیده میشد، طرف بیشتر میومد با من حرف بزنه، در صورتی که خب اون کسی که توی ایرانه اون میگم موفق تر از منه، ولی فقط به واسطه این که خب من رفتم یک جای جدیدی رو دیدم که اونها ندیدن، این باعث میشد که فرق بذاره توی حالا یک جمع 10 نفره خیلی کوچیک. حالا شما فکر کن اینو بیاریم توی اسکیل بزرگتر بذاریم، توی یک جامعه بذاریم، واقعا من میبینم توی خیلی از خانواده ها این که اون کسی که مهاجرت کرده خیلی بهتره. اون کسی که از آمریکا میاد توی خانواده ایرانی، خواه نخواه انگار که احترام بیشتری داره. نمیدونم حالا شما تجربه کردید یا نه، ولی من اینو به وضوح دیدم. با وقتایی بوده که مثلا ما یکی از همه یه چیز دارن دیگه، یه محمد آمریکایی دارن تو خانواده‌شون که خیلی کار خاصی هم نکرده تو آمریکا، ولی چون آمریکا بوده خیلی تحویلش میگیرن. دقیقا منم اینجوری بودم که خیلی وقتا میدیدم، حتی از بچگی میدیدم که خب اون کسی که از آمریکا اومده چقدر احترام بیشتری داره توی اون جمع خانواده و شاید این باعث میشد که ته روان من هم این باشه که ببین کسی که رفته خارج خیلی بهتره، خیلی موفق تره. اینو ما خودمون نمیبینیم، ولی بعد که برگردیم میبینیم که واقعا این چیزهای کوچیکه که این رویا رو واسه ما بزرگ میکنه. این چیزهای کوچیکه که یک نوجوان رو به یه جایی میرسونه که میگه که کاش گاو توی سوئیس بودم ولی مثلا توی ایران نبودم. خیلی چیزا هست، اگه بخوایم بررسی کنیم خیلی چیزا پیدا میکنیم. این دقیقا جاهاییه که من فکر میکردم که اگر ببینم خیلی آدم خوشحالتری هستم. وای مثلا توی ایران که بودم گفتم وای من برم بارسلونا چقدر خوبه، وای چقدر میدونی اینجوریه که وای من نروژ زندگی کنم چقدر آدم موفق تریم، چقدر آدم خوشحال تریم، در صورتی که الان که برمیگردم میبینم این خوشحالی واقعا به نروژ نبود، این خوشحالی واقعا به یک جای خفن دیدن نبود، به سوئیس نبود، این خوشحالی رو الان چی تعریف میکنید؟ خوشحالی من احساس میکنم که بعد از این تجربه ها خوشحالی برای من کنار عزیزانم، کنار خانوادم. انگار که وقتی که ایران بودم من دلم گرمتر بود، من حالم بهتر بود، من قشنگتر میخندیدم، قشنگتر زندگی رو قشنگتر لمس میکردم، لحظه هامو قشنگتر میفهمیدم. در صورتی که از وقتی که مهاجرت کردم شاید در و دیوار خوشگل‌تره، شاید اروپا قشنگ‌تره، ولی انگار این در و دیوار، این خیابونا برای من نیست. این خیابونا داره منو پس میزنه، هر لحظه داره منو پس میزنه و من به هر کسی که میگم اینو باور نمیکنه. کسی واقعا خیلی هستن که باور نمیکنن، ولی من آدم مهاجرت نبودم. من واقعا قربانی رویا فروشی بودم. نه خیالتون راحت، خیلی باور میکنم، من باور میکنم، خانم فاطمه تو چت باور میکنن و خیلی از عزیزان دیگه، هم آقای مازیار هم قبل از
شروع صحبتشون با این بود من گول خوردم. خیلیا باور میکنن. اسلاید بعدی پنهانکاری انتخابی. همین که من خودم به شخص این سختی هام رو از خانوادم پنهان میکنم یا حتی خیلی جالبه که من گاهی روزهای اول مهاجرتم که دلتنگی میکردم از سختی میگفتم، باز هم میگم امیدوارم مامانم هیچ وقت این لایو رو نبینه. مامانم بهت میگفتش که فلانی زنگ زد نگی یا، به خاطر اینکه میگن که بیا بچه‌شون رو فرستادن تو غربت داره سختی میکشه، اینو به فلانی نگی یا نمیدونم. میدونی اینجوری بود که حتی اجازه گفتن این سختی‌ها از ما گرفته شده به واسطه حالا خیلی اینکه تو باید شو آف کنی که خوشحالی، تو باید شو آف کنی که موفقی. این داستان من خودم خیلی وقتا بوده که مریض بودم، بیمارستان بودم، ولی نذاشتم خانواده‌ام بفهمن به خاطر اینکه خب نگران می‌شدن. خیلی دلیل هست به خاطر اینکه این پنهانکاری رو انتخاب کنی، ولی خب این پنهانکاری باعث میشه که واقعا واقعیت غرب دیده نشه. یه مقدارش فکر میکنم از سر علاقه‌ایه که خب عموم ما فکر میکنم داریم نسبت به خانوادهمون و دوست نداریم نگران باشن، دوست نداریم ناراحت باشن، دوست نداریم از سختی ها بدونن و ناخودآگاه این تبدیل میشه به پیشفرض ما در مقابله با عموم افراد. دقیقا. اسلاید بعدی دیگه آخرش. اوکی بفرمایید. بعد از اینکه تصمیم میگیری که مهاجرت کنی، واسه هر تصمیمی من فکر میکنم اینجوریه واسه ماها، اینکه تو تصمیم میگیری حالا یه شغلی داشته باشی، اون تصمیمه بعد از یه سنی هویت تو میشه. مهاجرت هم فکر میکنم برای ماها، برای ما که مهاجرت کردیم، بخشی از هویت ما میشه. اینه که شما وقتی میخوای خودت رو تعریف کنی، حالا ببین کسی که خارج از ایرانه وقتی میخواد خودش رو تعریف کنه، این مهاجرت رو حتما منشن میکنه که من کسی هم که مهاجرت کردم، من توی ایران زندگی نمیکنم. به هر راهی که شده این رو منشن میکنیم ما و این نشون میده که این مهاجرت بخشی از هویت ما شده. به خاطر همین که هویت ماست، ما از این انتخاب هویتیمون دفاع میکنیم، میگیم که نه کار درستی بوده، ما خیلی انتخاب درستی کردیم. به خاطر همینه که ما نمیتونیم نقدش کنیم. من خودم به شخص میام نقدش کنم، میگن خب چرا رفتی؟ چرا 4 سال رفتی؟ برگرد. حالا نمیدونن که حالا این برگشت خودش چه پیامدهایی داره. به خاطر همین میگم این انتخابی که حالا چند سال پیش هر کدوم از ما کردیم بخشی از هویت ماست و ما نمیتونیم این هویت رو خیلی راحت ببریم زیر سوال. و یه چیز دیگه ای هم اینجا نوشتم اینه که ما در این خروجی فیلتر شده یه سیستم چند لایه رو میبینیم، نه واقعیت کامل رو. حتی این صحبت‌هایی هم که من کردم دقیقاً همین خروجی فیلتر شده بوده. کسی هیچ وقت اون چیزهایی که من دارم میگم رو درک نکرده. به خاطر همین شاید کسی که توی ایران بعدها میبینه باز هم فکر کنه که باز هم منو قضاوت کنه و فکر کنه که من دروغ میگم، من دارم پوزناله میکنم یا هر چیز دیگه. ممکنه کسی اینجوری فکر کنه، ولی خب چه اهمیتی داره؟ نه واقعا نه، ما حس خدا دارم. تا حالا راجع به این خیلی پرزنتیشن باحالی درست کرد، من انتظار نداشتم مثلا اینجوری پیش بره، ولی تا حالا راجع به این مسائل با کسی صحبت کرده بودین؟ نه هیچ وقت. الان چه حسی داره که امروز هم دارم صحبت میکنم، میخواستم واقعا با یک اسم مستعار وارد بشم و اینا رو بگم، ولی دیدم که خب چرا که نه، چرا الان شروعی نباشه واسه اینکه گفته بشه، واسه اینکه صدای من کسی بشنوه، یک کسی به من حق بده، یک کسی بیاد انتقاد کنه، یک کسی شاید یک کمکی بکنه. واقعا شاید بدونم که همچین حسایی هم میتونی توی مهاجرت تجربه کنی. واقعا عالیه، ممنونم ازتون. خیلی از این سال دیگه هم هست، من خواستم راجع به این یه نظری بدم.
خیلی از مواردی که بهش اشاره کردین من فکر میکنم ریشه مشکلات امروز ما هم هست. مشکلاتی مثل این که ما یه سری از ما ایرانی ها، دیاسپورای ایرانی، همین الان که ما داریم صحبت میکنیم در یه سفارتی در یه جایی دارن داد میزنن و بمب بیشتری میخوان بعد از 36 روز جنگ. همچنان این افراد دارن بمب بیشتری میخوان. خیلی از این علتها به این مشکل هم ارتباط داره. برای مثال همین هویت سازی با مهاجرت، من اینجوری بهش نگاه میکنم: هویت سازی با جنگ، هویت سازی با خوب بودن نتانیاهو و ترامپ، هویت سازی با بابا و عمو کردن اینها. همونطور که در هویت سازی با مهاجرت فرد دیگه نمیتونه تغییری بده، دیگه بخشی از خودش کرده اون مهاجرت رو و نمیتونه ازش ایرادی بگیره چون انگار که داره از خودش ایراد میگیره. اینجا هم فرد جنگ رو و آزادی از طریق جنگ رو حداقل بشه گفت تبدیل به هویت خودش کرده و دیگه نمیتونه ازش ایرادی بگیره. خیلی دست به دست داره، انگار خیلی نزدیک به هم. فکر نمی‌کردم اینقدر جالب از آب در بیاد این موضوع رو وقتی انتخاب می‌کردم، ولی خب ظاهراً جالب شد. بریم اسلاید آخر. یه چیزی که راجع به این داستان میخوام بگم، من هیچ سوگیری سیاسی ندارم واقعا توی این داستان، چون خیلی سواد سیاسی ندارم، ولی که یه تجربه شخصی و حسی که این روزها دارم میگیرم واقعا اینه که من این 1 ماه بدنم درد میگیره. من با هر بار که میبینم بمب داره به ایران میخوره، ولی من قلبم درد میگیره، به طور فیزیکی قلبم درد میگیره و من اگر این رو به کسی بگم اینجوری که مگه میشه، ولی انگار که تمام هویت من داره تیکه و پاره میشه و میگم بدون هیچ سوگیری دارم میگم که خیلی از ماهایی که مهاجرت کردیم همین رو داریم تجربه میکنیم. خیلی هستیم که دچار تناقضیم، خیلی همون دچار تنفریم، خیلی همون درد داریم و امیدوارم که درست بشه زودتر. این رو گذاشتم به خاطر اینکه من توی این 3 سال خورده‌ای مهاجرتم هر روز این شعر آقای شفیعی رو زمزمه کردم. هر روز به جرئت میتونم بگم شاید روزی چند بار زمزمه کردم و گفتم شاید قشنگ باشه که اینجا بیاد. میگه ای کاش آدمی وطنش را مثل بنفشه ها در جعبه های خاک یک روز میتوانست همراه خویش ببرد هر کجا که خواست. یه خورده سخت جابجاییش، ولی اگه میشد من حاضر بودم که وزنش رو تحمل کنم. ممنونم از شما، خیلی لطف کردین. ممنونم از شما. خیلی هم محتوای جالب بود هم صحبتاتون و حسابی به دل من که نشست. مطمئنم بقیه عزیزانی که این لایو رو ببینن قشنگ حس میکنن که از دل برآمد و احتمال خیلی زیاد بر دل هم خواهد نشست. خیلی ممنون از شما، واقعا ممنون که این شجاعت رو بهم دادی که اومدم خیلی بدون فیلتر حرف بزنم. امیدوارم که کمکی کرده باشه. خیلی ممنونم. تهش میخوام یه جمع‌بندی بکنم اصلا که چرا این موضوع رو من انتخاب کردم، چرا سراغ این مسئله رفتم. متاسفانه کمی تلخه، اما اگر این موضوع انتخاب شد میخواستم که نشون بدم همونطور که دیاسپورای ایرانی، همونطور که مهاجر ایرانی در زمینه مهاجرتش، در زمینه حالا چه اونی که 1 سال رفته چه اونی که 10 سال رفته فرق نمیکنه، نمیتونه یا گاهی نمیخواد، گاهی هم بدون اینکه آگاه باشه بهش، صداقت رو نداره چون انگار که جامعه داخل ایران این صداقت رو نمیخواد، قبولش نمیکنه و ناخودآگاه آدم‌ها میرن به این سمت که یک چیز فانتزی، یک رویای تخیلی از غرب درست بکنن.
متاسفانه وقتی که همچین چیزی به وجود میاد، اون واقعیت غرب رو به هموطنهامون نمیگیم. اون واقعیت غرب یعنی اون خوی وحشیگری، اون خوی امپریالیسم و دنیایی که در ظاهر قشنگه، اما در پس اون ظاهر قشنگ خوشحالی واقعی نیست و آدم‌ها یا با خودشون اون صداقت رو دارند و میدونن که خوشحال نیستن. چرا؟ چون نزدیک نیستن به خانواده، چون ارتباطات قشنگ رو ندارن و یا با خودشون این صداقت رو ندارن و غرق در افسردگی میشن، غرق در حال بد میشن، مدام میخوان اون حال بد رو با یه چیز فانتزی قشنگ دیگه جبران بکنن، حالشون رو خوب بکنن، اما بازم غرق تر میشن، غرق تر در حال بد. چون لذت با خوشحالی فرق میکنه. در کشورهای غربی، حداقل برای ما ایرانی ها، نمیدونم شاید برای خودشون خوب باشه، نمیدونم، اما برای ما ایرانی ها لذت هست اما خوشحالی نیست. اگر دنبال لذتین، غرب فوق العاده است. همین الان چند میدونه تو ببند بیا. اگر دنبال خوشحالی هستین، یه کوچولو باید بیشتر فکر بکنید. یه کوچولو باید دقت بکنید. متاسفانه بازم میخوام تاکید بکنم که همونطور که دیاسپورای ایرانی در زمینه مهاجرت صداقت نداشت، نداره، عموما نه همه، دیدیم که الان دوستان اومدن با چه صداقتی حرف زدن و خیلی های دیگه هستن، اما عموما این صداقت رو ندارن، چون توبیخ میشن. حالا به هر علت دیگه، علتاشو خیلی مرور کردیم تو این لایف. در زمینه جنگ هم این صداقت رو ندارن. تمام حرف من همینه. وقتی در زمینه مهاجرت و زندگی در غرب صداقت نداره دیاسپورای ایرانی، در زمینه جنگ و اون رویای پس از جنگ، جنگ برای آزادی یا هر عنوان دیگه‌ای بخوایم روش بذاریم، در اون زمینه هم صداقت لازم رو نداره. امیدوارم کسانی که در ایران هستن بیدار شن و متوجه این موضوع بشن. در آخر یه جمله یکی از دوستان توی چت نوشته بود، دوست دارم این رو بخونم. گفتن که این خانه قشنگ است ولی خانه من نیست.